آمریکا قصد حمله کردن به ایران ندارد در این شرایط فعلی، چون وضع فعلی خیلی به نفع آمریکاست. وضع فعلی یک ایران شکست خورده، یک ایران ضعیف که کشورهای همسایه‌اش را تهدید میکنه اما زورش به اونا نمیرسه و این تهدید کردن ایران سبب میشه که این کشورها همگیشن مرید آمریکا بشن، تابع آمریکا بشن، با آمریکا بسیار روابط حسنه داشته باشن، از آمریکا سلاح بخرن، حرفای آمریکا را در منطقه گوش بکنن. این خیلی به نفع آمریکاست. متوجه هستید؟ آمریکا اگر بخواد ایران را فتح بکنه، مثلا از لحاظ نظامی بیاد اشغال بکنه، بیاد پول بسیار خرج بکنه و این به ضرر آمریکا. برای ارتش آمریکا یک جا را گرفتن خیلی آسانه. اما چون آمریکا یک قوانینی دارد، قوانین داخلی و یک چهره جهانی دارد که نمیخواد به عنوان یک کشور خون آشام شناخته بشود. وقتی که یک کشور را فتح کرد باید اگر اون را میخواد نگه بدارید، اونجا بدون دردسر نگه بدارید. اما اگر شما میخواهید که حقوق بشر را رعایت بکنید، نگاه کردن یک کشور به اون صورت خیلی هزینه داره